درود من بر تمام همیهنان عزیزم و مهربانم و اونایی که در دنیای خودشون در عشق و صفا هستن و آرزو موفقیت برای ایران نشون میکنن، تشکر میکنم و عشق به وطن مانند عشق به ناموس. آنچه در این برنامه خواهید دید. مستی، بزرگترین آرزو چیه؟ ای قشنگ تر از پریا، تنها تو کوچه نریا. ایران ایدئال شما کجاست؟ زنهای مجاهدین لباس مجاهدین رو تنشین تو خیابون راه انداختن دارن به مردم میشونه، بعد ما اینا میان. نخه دنیا عوض شده. چقدر زیباش کشورهای دیگه در چنین شرایطی قرار نگرفتن و در زیر ظلم و ستم دولتاشون نیستن. فقط کشوری در این حالت اونا ایران ماست که این دزدان سرگردنه و آدم کشا و تروریستای بزرگ در مملکت ما دارن ولوله میکنن و این روزا خبرهای گوناگونی داریم میشنویم که تمام دنیا تصمیم گرفته که اینا رو به طور کلی کنار بذارن، حتی اتحادیه اروپا از برنامه هاش بیرون رفت و دیگه به هیچ به حاضر نیست همکاری با ایران داشته باشه و بقیه و بقیه و بقیه. حاکمیت دینی در حالی که میداند مردم از او تنفر دارند، در حالی که میداند اکثر مردم نمیخواهندش، در حالی که اطمینان دارد با همه هزینه‌های تبلیغاتیش درصد اندکی از جامعه طرفدارش هستند، همچنان میماند و خود را محق به ادامه حکمرانی میداند. حاکمیت دینی از برگزاری یک همه پرسی وحشت دارد، چون اصلا معتقد به نظر مردم نیست. حاکمیت دینی ایران برایش ذره ای اهمیت ندارد. مردم کشور تنها پیاده نظام علمایی هستند که تعیین می کنند چه باید بشود. با بهشت دروغین دنیای مردم را تباه می کند. همین یک نظرسنجی گویای ظلم بزرگی است که شما به این مردم و به نسلهای بعد و به ایران می کنید. واقعا امکانات این حکومت از بین رفته. فقط شانسی که داریم، امیدی که داریم به پادشاه سربام خودمون ولیت خودمون هست و بانو یا سمینمون که مطمئنیم ایرانی رو دوباره میسازن و به زودی شاهد سرزمینی هستیم که در صلح و عشق و محبت و پیروزی در کاراست. ایران ایدئال شما کجاست؟ من فکر کنم پیش شرط بهترین بخت ترقی و پیشرفت برای هر جامعه یا کشوری یه مقداری بستگی به یه اصول کلیدی و پایه‌ای و به نظر من جهان شمول داره. خب من در این نزدیک به 40 سالی که در غربت بودم بیشترین استفاده و بهره رو بردم از این تجربه، یعنی به من این بخت رو داد که با خیلی فرهنگ‌ها، کشورها آشنا بشم. دغدغه به روز شهروندهای عادی از تاکسیرونش بگیرید تا بقالش بگیرید تا استاد دانشگاهش بگیرید و و و و در چهار گوشه جهان واقعا لمس کنم و درک بکنم. آنچه که برای من مسلم هست به نظر من سه تا مسائل عمده هست که هر شهروندی تو هر کشوری بخواد زندگی کنه انتظار داره که داشته باشه. اولینش آزادی است، آزادی در تمام مفاهیمش. دومی امنیته و سومی کرامت انسانی. اینجاست ملت باید همه دست به دست هم بدن، چه برون مرزی ها چه داخل مرزی ها، و فکر آینده مملکتمون باشیم و پشتیبانه شاهزاده خودمون. ما راهی جز این نداریم. حالا که داریم تازه دیدیم که زنهای مجاهدین لباس مجاهدین رو تنشین تو خیابون راه انداختن دارن به مردم میشونه، بعد ما اینا میان. زن و لباس های مجاهدین خلق خیابون. از این حرکت های مسخره بازی هایی که در ایران داره وجود بیاد دارن میخوام با سر مردم و کلا بذارن که اگر ما بریم مجاهدین میاد، که مجاهدین میگه ما بدتر از اینا. بارها و بارها تکرار کردم جمهوری اسلامی
لولوی به نام مجاهدین خلق رو درست کرد با همکاری خودش که سالیان سال ایرانیان رو، مردم ایران رو از اینها بترسونه و حالا لباس مجاهدین خلق رو تن مزدوراش میکنه و میفرسته تو خیابون که آی مردم بترسید که اگر ما بریم مجاهدین میان، در صورتی که هیچ فرقی بین شما و مجاهدین وجود نداشته تا امروز. اینا اصلا نمیدونن نمایش مملکت داری در چه سطحیه و فکر میکنن هنوز دنیا در سطحی هست که اسلام به وجود اومده. نه، با دنیا تکنولوژیش بالاست، یه موش از بالا میپره همه میبینن دنیا چه خبره. این نیست که اینا فکر کردن یه مش آدم های بیسواد اومدن مثل رئیسی و یک چیز خابره اینا سر کار که فکر میکنن دنیا اینطور نیست. نخه، دنیا عوض شده و شما ها جایی ندارین. من امروز یاد خانم محسی افتادم، هونک زمانی که سرطان گرفته بود هم دیگر رو دیدیم، گفت من بود معذرت خداحافظی میکنم، هر بدی خوبی هم من دیدی منو ببخش. کدام نه بابا، اتقال آقای منوچهر بی بیا خدا بیامرزم بود، خیلی گفتگو کردیم، گفت من دارم وداع میکنم از صحنه و پیش همه تون میرم. میدونست که باید بره، خیلی درد داشت. مستی، بزرگترین آرزو چیه؟ تو فکر میکنی چی باید باشه برای آواره های مثل ماها؟ همون بزرگترین آرزوی هر کس باید این باشه که به مملکت خودش، به وطن خودش برگرده. منم همینطور به تهران عزیز. آهای مسافری که میری به سوی یاران، چشمای من مال تو، بردار به در به ایران، به گردونش دار شد تا خوب تماشا کنه عقده چند سال رو، با گریه هاش با کنه دستای من مال تو. ولی آهنگی رو که خونده واقعا امروز که شنفتم کلی به خودم فرو رفتم و خدای خودم خواستم که تمام هنرمندان که آرزوشونه در ایران برنامه بذارن و در خدمت مردمشون باشن و تشویقهای واقعی ملتشون رو ببینن به زودی انجام بشه و موزیکمون در وفق مراد خودش پیش بره و ما در خدمتشون باشیم. تموم عالم حال منم خرابه. ای قشنگ تر از پریا، تنها تو کوچه نریا، بچه های کوچه دزدن عشق منو میدزدن. چند سال شعر داری میگی مسیجون؟ چند سال شعر میگی؟ این شعر ها که خوندی من نخوندم، شاعرم شدی خواهی بینداره. خب بده. خدایم عاشقم شستم، خدا دستم به دامانت، نگیر او را دگر از من که میگیرم گریبانت، که میگیرم گریبانت. خدایا حق من یک عشق پاک و خالی از رنگ است، خدایا حق من عشقی جدا. روزهای غم‌انگیزی هست، جنگ در غزه، در بیمارستان ها، الان اسرائیل تمام غزه رو گرفته، دیگه اینا چاره ای ندارن و از این طرف دولت هم دست پاشو گم کرد. ما در آینده تلویزیون IRTV که
اینترنشناله بهتون معرفی کردیم که به زودی کارها شروع میشه و اونایی که میخوان در کار هنری برنامه سازی باشن میتونن با من تماس بگیرن و اونایی که باید سهام بخرن و برد زندگی داشته باشن باید با آقای مهندس شکیب تماس بگیرن چون ما هممون سهام داریم بدون اینکه این تلویزیون به زودی بزرگترین تلویزیون ایرانیان میشه در دنیا زنده باد شاهنشاهمون پادشاه سوممون و پرنس یاسمین عزیزمون جاوید باد پرچم شیر خورشیدمون به امید روزای خوب و موفقیت برای ایران و ملت ایران آرزو میکنم جاوید باد ایرانم